اول کیخسرو شبرنگ بهزاد رو به آب زد و پشت سرش گیو و فرنگیس در پیش وارد جیهون شدن. سلام، من ایمان نجیمی هستم و این اپیزود 21 روایت شاهنامه به نثر از پادکست داستامینوفن پادکستیه که من داخل اون برای شما قصه میخونم. یادتون نره که حتما کانال ما رو در یوتیوب سابسکرایب کنید و اگر این ویدیوکست رو دوست داشتید لایک و کامنت رو هم فراموش نکنید. امیدوارم که از شنیدن این اپیزود لذت ببرید. کیخسرو شبرنگ بهزاد رو به آب زد و پشت سرش گیو و فرنگیس در پیش وارد جیهون شدن. بدان سو گذشتند هر سه درست، جهانجوی خسرو سر و تن بشست. هر سه به سلامت از رود گذشتن و به مرز ایران پا گذاشتن. وقتی نگهبان کشتی ها یا همون باجخواه اون سه رو دید که از آب گذشتن، بقیه رو صدا زد و گفت: بهاران و جیهون آب روان، سه جوشنور و اسب و برگستوان. بدین ژرف دریا چنین بگذرد، خردمندش از مردمان نشمرد. توی این فصل کی دیده که کسی با اسب و سلاح از جیهون رد بشه؟ مرد از کاری که کرده بود پشیمان شد و سریع کشتی آراسته کرد و با تحفه فراوون برای عذرخواهی پیش کیخسرو رفت و همه هدایا رو پیش کیخسرو گذاشت. گیو جلو اومد و گفت: ای سگ کم خرد، تو بودی که میگفتی این آب ما رو با خودش میبره؟ حالا برو شب و روز به این فکر باش که کی قرار این لحظه رو دوباره به یاد بیاری و التماس کنی. برو. وقتی کیخسرو از رود گذشت، کمی بعد افراسیاب با سپاهش به کنار رود رسید. اگر یادتون باشه گفتیم که جیهون مرز ایران و تورانه. پس افراسیاب به فکر فرو رفت تا با همون سواران در خاک ایران به دنبال کیخسرو بتازه. اما هومان سریع پیش اومد و گفت: ای شهریار، براندیش آتش مکن در کنار. تو با این سواران به ایران شوی، همی در دم و چنگ شیران شوی. چو گودرز و چون رستم پیلتن، چه طوس و چه گرگین و آن انجمن. از این روی تا چین و ماچین تو راست، خور و ماه و کیوان و پروین تو راست. تو توران نگهدار و تخت بلند، ز ایران کنون نیست بیم گزند. بهتره برگردیم و کیخسرو و فرنگیس رو برای همیشه فراموش کنیم. پر از خون دل از رود گشتند باز، برآمد بر این روزگار دراز. اما گیو وقتی به همراه کیخسرو و فرنگیس به ایران رسید، نامه‌ای برای گودرز پدرش نوشت و به سوار تیزپایی داد تا به اصفهان برای پدر ببره، چرا که مکان گودرز جایی در اصفهان بود.
این رو هم بگیم که پدر جد گودرز همون کاوه آهنگری که به ضحاک تازی تاخت و نامش رو پاره کرد و بعد یار و همراه فریدون شد. وقتی خبر در ایران شهر پخش شد، همه بزرگان به سمت اصفهان حرکت کردند. گودرز کاخ بزرگش را آراسته و آماده جشن کرد. روی تمام راه‌های کاخ دیبای خسروانی انداختند. تمام شهر را نورانی کردند. میدونای شهر را گلبارون. تمام مردم آماده دیدار کیخسرو شدند. گودرز با باقی بزرگان به اسب نشست و به استقبال کیخسرو شاهزاده جوان رفت. وقتی چشم گودرز به کیخسرو جوان افتاد، کیخسرو از اسب پایین اومد و گودرز رو به آغوش کشید. گودرزم از اونجایی که اصفهانی بود گفت: ای شهریاری زمین، ز تو چشمی بدخواهی تو دور باد، روانی سیاوش پر از نور باد. جهاندار یزدان گواهی من است، که دیداری تو جان فزایی من است. تو دلم قند آب شدست که چهره دا میبینم کیخسرو جوان، تو یادگاری سیاوشی. فردای اون روز بزرگان ایران یک به یک به دیدار کیخسرو اومدن. یک هفته تمام جشن گرفتن و قرار شد بعد از اون کیخسرو رو به درگاه کاووس شاه ببرن. بالاخره کیخسرو روانه شهر استخر پایتخت کاووس شد تا پدر بزرگش رو ببینه. خبر به رستم هم رسید. اون هم خوشحال شد و به درویشان زر و گوهر فراوون داد. شاه آمد به درگاه کاووس شاه، ز شادی خروش آمد از بارگاه. کاووس تا چشمش به کیخسرو پسر سیاوش افتاد، اشک از چشماش فرو ریخت. از تخت شاهیش پایین اومد و کیخسرو رو به آغوش کشید. کاووس از افراسیاب و لشکرش پرسید. کیخسرو در جواب گفت: ای پدر، افراسیاب مرد کم خردیه. سیاوش پدرمو ندونسته سر برید. به من و دختر خودش رحم نکرد. من رو از مادرم جدا کرد و به کوه فرستاد. اما گیو پهلوان من و مادر رو از چنگشون نجات داد. کاووس گیو رو فرا خوند و به آغوش کشید و دستور داد تا گنج و گوهر فراوونی به گیو بدن. فرنگیس رو هم بانوی بانوان دربار کرد و بالاخره این پادشاه خیره سر و مغرور که در سرازیری مرگ بود تصمیم گرفت تخت شاهی و پایتختش استخر رو به کیخسرو نوش واگذار کنه. اما رستم هم در زابلستان وقتی از اومدن کیخسرو با خبر شد، به بانو گشسب فرزندش گفت هر اونچه که لایق کیخسرو رو فراهم کنه تا به عنوان هدیه برای کیخسرو بفرستن. وقتی کیخسرو در استخر ساکن شد و کاووس شاهی رو میخواست به نوش بسپره، همه پهلوانها و بزرگان از کیخسرو اطاعت کردند، به غیر از طوس فرزند نوذر که کیخسرو رو لایق شاهی نمیدونست و میخواست کاووس فرزند دیگه خودش یعنی فریبرز رو پادشاه معرفی کنه. اما گیو از طرف پدرش گودرز به طوس پیام داد که با کیخسرو پیمان ببنده. بدو گفت با طوس نوذر بگوی که هنگام شادی بهانه مجوی. بزرگان و گردان ایران زمین همه شاه را خواندند آفرین. چرا سرکشی تو به فرمان دیو، نبینی همی فر گیهان خدیو. اگر تو بپیچی ز فرمان شاه، مرا با تو کین خیزد و رزمگاه. چو بشنید پاسخ چنین داد طوس که بر ما نه خوب است کردن فسوس. به ایران پس از رستم پیلتن، سرافرازتر کس منم ز انجمن. نبیره منوچهر شاه دلیر، که گیتی به تیغ اندر آورد زیر. همان شیر پرخاش جویم به جنگ، بدرم دل پیل و چنگ پلنگ. همی بی من آیین و رای آورید، جهان را به نوکت خدای آورید. نباشم بدین کار هم داستان، ز خسرو مزن پیش من داستان. جهاندار که از تخم افراسیاب، نشانیم بخت اندر آید به خواب. نخواهیم شاه از نژاد پشنگ، فسیله ننیکو بود با پلنگ. کیخسرو از نژاد دشمن ماست، در صورتی که فریبرز فرزند کاووس و از مادر ایرانی. گیو بعد از این مشاجره از خونه طوس بیرون اومد و جواب طوس رو به گودرز رسوند.
گودرز از حرفهای توس رنجید و با 12,000 سوار روانه جنگ با توس شد. چشم توس که به سپاه گودرز افتاد به فکر فرو رفت و گفت اگر به جنگیم از هر دو سمت فقط سپاه ایرانه که کشته میشه و نتیجهش نباشد جز از کام افراسیاب، سر بخت ترکان برآید ز خاک. پس این بود که جنگ نکرد و قاصدی خردمند رو پیش کاووس فرستاد و گفت که فقط خود کاووس شاه درباره اون چه پیش اومده میتونه داوری کنه. کاووس هم توس و گودرز رو فرا خوند. توس جلو رفت و گفت اگر کاووس شاه از تاج و تخت سیر شده باشن باید تخت رو به پسر واقعیشون بسپارن. زمانی که پسری دارید چرا باید نوتون به تخت بشینه؟ گودرز گفت ای نادون، در این دنیا کسی به شایستگی سیاوش نبود. حالا کیخسرو فرزند سیاوشه. اگه مادرش تورانیه خودش اما شاهزاده ایرانیه. تو نوذر نژادی، نه بیگانه ای. پدر تند بود و تو دیوانه ای. سلیح من ار با من استی کنون، برو یالت آغشته گشتی به خون. توس هم عصبانی شد و در جواب گفت اگر تیغ تو هست سندان شکاف، سنانم بدرد دل کوه قاف. حرف بی خود نزن توس، کاووس خودش میدونه شاهی رو به چه کسی بسپاره. هر دوتاشون فرزند کاووسن. کاووس بالاخره به سخن اومد و گفت پسران من هر دو برام برابرن. اگر به یکیشون شاهی رو ببخشم اون یکی کینه به دل میگیره. پس بهتر اونها رو آزمایش کنیم. هر کدوم لیاقت بیشتری داشت برگزیده میشه. در شهر اردبیل دژ شگفت‌انگیزی هست به اسم دژ بهمن که جایگاه دیوان و اهریمنانه. هر کدوم از این دو دژ بهمن رو گرفت شاهی فقط به اون میرسه. وقتی حرف کاووس به اینجا رسید توس و گودرز همراه فریبرز و کیخسرو از ایوان شاهی بیرون اومدن تا هر دو گروه برای این آزمایش سخت آماده حرکت بشن. این بود اپیزود 21 روایت شاهنامه به نثر از پادکست داستامینوفن که امیدوارم از شنیدنش لذت برده باشید. یادتون نره که حتما کانال ما رو دنبال بکنید، سابسکرایب بکنید تا بتونید ویدیوکست های جدید رو هر موقع که اومد سریعا ازش اطلاع پیدا بکنید و ببینید. نظراتتون رو هم با ما به اشتراک بگذارید تا قصه بعدی قصتون بی قصه.